12مین جشنواره جهانی فیلم نویدای هند با نمایشگاهی از صنایع دستی هنرمندان ایرانی، کتاب‌ها و فیلم‌هایی از کشورمان آغاز شد که با استقبال خوب دانشگاهیان این کشور روبرو شده است. در این جشنواره 3 روزه علاوه بر ایران که با 3 فیلم مبارک، 5 ستاره و کفش‌هایم کو شرکت کرده، 10 کشور خارجی هم حضور دارند. 5000 سال مهندسی ایرانی، شیراز، اصفهان، یزد، کاشان و اسامی دیگر استانها کتاب‌های مصور و زیبا بودند که در نمایشگاه هنر و صنایع دستی ایران در شهر نویدای هند به نمایش گذاشته شد. محصولات این نمایشگاه حس زندگی در تمدن‌های باستانی و حس غوطه‌ور شدن در دریایی از هنر را به آدم میده. مسگری ایرانی جالب بود. واقعا همه چیز اینجا بسیار عالیه. در کنار اینها نمونه‌هایی از ساخته‌های دست هنرمندان ایرانی بر روی فرش، شیشه، آهن، خاک و سنگ نشان داده شده است. به دقت همه را بررسی می‌کنم. هر نوع هنر و صنعتی که در اینجا ارائه شده مسحور کننده و شگفت‌انگیزه. اینها هنرهای جالبیه که ما باید اونها رو یاد بگیریم. خوبه که شما ایرانی‌ها به اینجا اومدید. از حضور هنرمندان ایران تشکر می‌کنم. پیش از شروع نمایشگاه راهروها شلوغ بود و همه آماده بودند، از نگهبان گرفته تا بیننده علاقه‌مند. هنرهای دست به ویژه ساخت گلدان، میناکاری‌ها، فرش و تزئینات روی لباس‌ها دوست داشتنی و شگفت آوره. در این رویداد فرهنگی علاوه بر نمایشگاه، فیلم‌های ایرانی هم به نمایش درآمد. این محل نمایش تولیدات سینمایی ایران بود که در آن جایی برای نشستن نبود. این رویداد فرهنگی با هدف آشنایی بیشتر جوانان و دانشجویان هندی با هنر و صنعت فیلمسازی ایران برگزار شده است. نمایشگاه صنایع دستی و جشنواره فیلم‌های ایرانی که به مدت 3 روز در اینجا برگزار میشه، فرصت بسیار مناسبی برای نشان دادن تمدن، فرهنگ و هنر اصیل ایرانی در دومین کشور پرجمعیت جهان. عبدالملیکی، خبرگزاری صدا و سیما، دهلی 9.